سلام. ماجرا اینجاست که ما باید یه ویدیو برای برند تاج به مناسبت روز زن میساختیم، منتها بودجه لازم برای آفیش لوکیشن رو نداشتیم. همیشه خاص بودن دلخواه نیست. بعضی وقتها آدم دلش میخواد عادی باشه، نه یه چیز عجیب و غریب. هر قدمی که برمیدارم برای اثبات خودم به این جامعه است. ولی اگه نخوام همیشه در حال اثبات خودم باشم چی؟ حل کردن چالش توی پروژه یکی از لذت بخشترین قسمت‌های کار برای منه. سال گذشته ما قرار بود یه ویدیو بسازیم برای برند تاج به مناسبت روز زن. برند تاج از قبل با هم این موضوع رو در میون گذاشته بودن که به واسطه برنامه‌ریزی‌های مارکتینگشون و موضوعات مالی خیلی نمیخوان بودجه خیلی سنگینی رو برای این ویدیو در نظر بگیرن. از طرفی خب قبلا لطف و محبت این برند حسابی به هم ثابت شده بود، یک برند خیلی جسور که دست من رو برای انجام پروژه هام باز گذاشته بود و میتونستم خیلی از ایده هایی که دوست دارم رو باهاشون پیش ببرم و عملی بکنم. خب توی این مرحله نوبت من بود که بخوام کمکشون بکنم و حالا با بودجه شاید محدودی که دارن یک ویدئوی خیلی خوب براشون در نظر بگیرم. اون روزی که پروژه برای من مطرح شد، شاید تصویری که من از پروژه توی ذهن خودم ساخته بودم یه لوکیشنی مثل عمارت با نورپردازی هایکی و لانگ شات های خیلی تمیز به همراه بازی با نور، بازی با سایه، از اونجایی که خب ما نمیتونستیم رقص باله رو هم خیلی نشون بدیم، تمام جزئیاتش رو با توجه به حالا بحث پوشش، بحث حجاب و اینجور مسائل در نظر داشتم که پروژه رو به این صورت پیش ببرم. خب سناریو و متن ما از سمت خود برند آماده شده بود، حتی زحمت مشخص کردن کاراکتر رو هم کشیده بودن. دورسا جان یه بالرین خیلی حرفه‌ای که تجربه کار باش واقعا جذاب بود. اما چالش اینجا بود که ما بودجه لازم برای آفیش کردن لوکیشن رو نداشتیم و حتی دست من برای آفیش کردن یک سری از تجهیزات نوری هم بسته بود. یه جلسه‌ای داشتیم داخل دفتر خود تاج. از اتاق جلسه که من اومدم بیرون بعد از صحبتامون، قرار شد برم فکر بکنم که این چالش رو چجوری میشه برطرف کرد. همین که از اتاق جلسه اومدم بیرون دیدم خب یک راهرویی اینجا وجود داره که هم دست من رو تا حدی برای نورپردازی باز میذاره، هم با توجه به عمودی بودن قابمون شاید همینجا بتونیم ما ضبط رو پیش ببریم. باشون مطرح کردم و این سوال رو پرسیدم که میتونیم داخل دفتر ما ضبط رو پیش ببریم و انجام بدیم. براشون این سوال ایجاد شده بود که چطور ممکنه و کجای دفتر و به چه طریقی، که بهشون توضیح دادم همین قسمت کوچیک از دفتر تاج شاید بتونه واقعا ما رو به هدفمون برسونه. خب در رابطه با تجهیزاتی که برای ضبط این پروژه ما پیش بردیم، در مجموع از 3 شاخه نور استفاده کردم. یه نور 720 نل لایت به همراه یک لنز پی جی که به صورت اسپات و از پشت یک شیشه دودی به سوژن میتابوندم و نورش رو هم تا حدی سردتر در نظر گرفتم، چون برای نور بک لایت و نور آمبیانس هم از 2 نور F300 نل لایت من استفاده کردم. اونها با دمای گرمتر که بخوام یک کنتراست رنگی رو توی تصویر خودم به وجود بیارم. یکی از 300 رو توی بک‌گراند به سقف تابوندم و اون یکی رو هم به صورت مستقیم با یک کاسه به عنوان بک لایت استفاده کردم برای سوژه. از لحاظ تجهیزات تصویربرداری هم دوربین ما FX3 سونی بود به همراه یک لنز 24-70 به علاوه یک فیلتر اندی و یک فیلتر بلک میست که یکی از دوستای خوبم محمد گلشهری از فروشگاه کامرایز لطف کرد و فیلتر بلک میست رو به هم رسون تا جنس تصویر ما بخواد یک فضای رویاگونه‌ای رو به خودش بگیره. یه تشکری هم دارم از احسان سرابادانی عزیز به همراه علی کریمی دوست داشتنی که توی این پروژه همراه من بودن و خیلی به هم کمک کردن. به عنوان صحبت پایانی میخوام به این موضوع اشاره بکنم که حل شدن این چالش که نبود لوکیشن برای ما بود شاید حاصل قاب بندی و ترکیب بندی هایی هست که من سعی میکنم همیشه توی هر فضایی که قرار میگیرم، از کوچه و خیابون گرفته تا محیط های مختلف، به واسطه لنز گوشی خودم ثبت بکنم و توی ذهن خودم همیشه این مسئله رو یادآور میشم که چه لنزی توی چه محیطی میتونه بهترین تصویر رو به ما بده. در نهایت امیدوارم که این ویدیو برای شما کارآمد بوده باشه.
توی ویدیوهای بعدی هم سعی میکنم که چالش‌های دیگه‌ای که سر پروژه‌های مختلف باهاش روبرو شدم رو باهاتون در میون بذارم تا هممون بتونیم در کنار همدیگه رشد و پیشرفت داشته باشیم. همیشه خاص بودن دلخواه نیست. بعضی وقتها آدم دلش میخواد عادی باشه، نه یه چیز عجیب و غریب. هر قدمی که برمیدارم برای اثبات خودم به این جامعه است. ولی اگه نخوام همیشه در حال اثبات خودم باشم چی؟ اگه فقط دلم بخواد عادی باشم، منم یکی باشم مثل بقیه، آدم‌ها عجیب نگاهم نکنن، با تعجب ازم نپرسن که چی کار میکنم و وقتی میگم باله چشم‌هاشون گرد نشه. منم بدون این دیوارها، ولی همینجا مثل بقیه باشم، عادی.